گرفتن شناسنامه روسی برای قزاقستانی ها در گذشته هم مشکل نبود، ولی اکنون باز هم آسانتر شد. طبق قرار نو، هر قزاقستانی می تواند که بعد از گرفتن اجازه اقامت دائمی یک بار امتحان زبان سپرده شهروند روسیه شود. با اطلاع رسمی، شماره قزاقستانی هایی که برای زندگی دائمی به روسیه می روند سال تا سال کم می شود. اگر در سال 2000 108,000 قزاقستانی به روسیه کوچیده بودند، سال گذشته این آمار همگی به 19,000 نفر برابر شده است. اما آسان شدن پیشنهاد شهروندی احتمال این روند را تغییر دهد. کارشناسان از افزایش فرار مغزها نگران هستند. Дело в том, что у нас گپ سر آن است که متخصصان بلند اختصاصی تکنیکی هستند که ضرورت به گرفتن شهروندی روسیه را ندارند، ولی روشن است که ساحه تکنیکی کشور با کمبود متخصصان مواجه است. در نوبت اول آنها هجرت خواهند کرد که در بازار مهنت روسیه کم و بیش رقابت پذیرند و طبیعی است که ما کادرهای باقی مانده را که این بخش را در کشور نگه می‌دارند از دست می‌دهیم. اقتصادشناس ارمن بیسنبایف به این است که برابر ختم جنگ در اوکراین، روسیه به برقرار کردن اقتصادش شروع میکند و اگر یگان تغییرات بزرگ به مثل سقوط کشور یا جنگ شهروندی نشود، اقتصاد روسیه زود به وضع پیشینه خود برمیگردد. در این حالت قزاقستان را واقعا موج نوی مهاجرت تهدید میکند. روبل بی‌قرب می شود، اقتصاد از رشد می ماند، مشکل می شود، ولی در هر صورت باید درک کرد که بازار روسیه یکی از پرداخت پذیرترین بازارهای کاری در کشورهای پساشوروی باقی می ماند. شما به یگان شکل نمی توانید پیش راه این روند را بگیرید. شهروندان نو به روسیه نه تنها برای برقرارسازی حالت بعد جنگی، بلکه برای خود جنگ هم لازمند. وضع در جنگ مسکو را مجبور کرده است که راه‌های نوی پر کردن ارتش را استفاده برد. در آخر ماه اکتبر امسال کمیته تفتیشاتی روسیه پیشنهاد کرد تا مهاجرانی را که شناسنامه روسیه دارند و به جنگ رفتن نمی‌خواهند از شهروندی محروم کنند.